به نام آن که سخن را بر زبان جاری کرد. درود بر دوستان. این بار در بساط کاخ بلند دره‌دری با یکی دیگر از همزبانان ما، بانو مولوده روشنیار از ترانه سرایان تاجیکستان و پاس همزبانی و هم فرهنگ بودن که دارای تاریخ مشترک گذشته نیز هستیم، حرفی و سخنی خواهیم داشت. همگاممان باشید. همان گونه که گفته شد، مولوده روشنیار از ترانه سرایان خوب تاجیکستان است که در سال 1968 میلادی زاده شد. او دانشکده زبانهای شرق دانشگاه دولتی تاجیکستان را در سال 1992 میلادی به اتمام رسانید. مولوده روشنیار در سال 2007 میلادی به عنوان عضو اتحادیه نویسندگان آنجا پذیرفته شد. سلام علیکم شنونده و بیننده گرامی قدرمان. من سلام و درود خود را از تاجیکستان آفتابی به شما می رسانم. من مولوده روشنیار هستم، زاده دوشنبه شهر تاجیکستان و در عائله به دنیا آمدم که فرهنگی است. هنوز بابا و بیبی من گذشته های من با فرهنگ سر کار داشتم و تا حال پدر من که 74 سال داره می نویسند و بسیاری از نوشته های آن کس در صحنه های کلان به نمایش گذاشته شدند. زیاد پاویست و رمان های هم چاپ کردند و حکایه و قصه ها برای خردسالان هم چاپ کرده است و حاضر پدر من روی کتابی که با نام برهنه است سر و کار دارد و من به پدر خود بسیارتر کمک می رسانم در تایپ کردن و بسیارتر مصلحت می گیرم از پدر خود، برای آنکه خود من هم برای همین نویسندگی کمی سر و کار دارم و شوق دارم و تا امروز توانستم که 3 کتاب خود را برای خواننده خود پیشکش نمایم. کتاب یکمی من که با نام اشک‌های آذرین است روی چاپ داده. پس از آن برای من نصیب گشت تا کتاب دوم خود را با نام نگار نگران روی چاپ آورم و از طریق ترجمان چیردست ما ناری را بیندوخت از همین 2 کتابی که من چاپ کردم و به خواننده خود رساندم گلچینی را انتخاب کردم و آنها با نام آبنینی سلیازی کتاب سیوم مرا به زبان روسی نشر کردم و به خواننده زکی سپاریدم و هنوز هم از آوان جوانی در یادم مانده است که وقتی که در خاندان ما اهل قلم مهمان می آمدند و سر دسترخوان می نشستند و از برد و باخت یکدیگر از موضوعی که انتخاب کرده بودند سخن می راندند، من پشت در گوش می انداختم به صحبت شیرین آنها و همین شاید تکان دهنده بود برای من، شعله که بود برای من که آتش گشت و علنگه گشت و امروز من توانستم قلم به دست بگیرم و هر آنچه که در ذهن من و هر آنچه که دل کوچک من حس می کند و تپش دارد تا این زمان روی کاغذ بیاورم. و ختم کرده فاکولته شرقشناسی بخش شعبه فارسی دانشگاه دولتی تاجیکستان می باشم و از اون ختم کرده هایی که ما 25 نفر بودیم تنها نصیب و میسر به من گشت که من به همین درگاه به کار بیایم و 14 سال است که من در همین درگاه کار و فعالیت دارم و 14 سال بهار من با نوشتن سپری گشته است. و امروز میخواستم برای شما 1-2 ترانه که بر شما بخوانم تا شما بفهمین بدونین که با چی سر و کار دارم، برای که در ما ژانر ترانه آن ژانری هست که یک ژانر کوتاهک است ولی آن هم یک خط سوژه خود را دارد و میخواستم به سمع شما برسونم. این صدای آشناست که می شنوم، این صدای آشناست که می خواند مرا، این صدای آشناست که می سوزد مرا، این صدای آشناست که می افروزد مرا،
این صدای آشناست که بحریت مقصد بزرگ ز دست کشندگان چنگ میزند و میرهاند مرا. این صدای آشنای به دل نزدیکی از دیده دور دور من است. این همون صداست. شب از آسمان ستاره چشمک میزد. وقتی فالم را کشادن گفتم وقت بلند داری. وقتی طالع نامه‌ام را از صدا و سیما شنیدند میگفتم طالعت بلندی میکند. وقتی در روزنامه ها اعلانم برآمد گفتم این همه یک اشتباه است. آن زمان اختر بختی مرا برانگیخته به کدام ارمغان بردم. بیخبرم هنوز، بیخبرم. من سرودن میخواهم اما آوازم را به قالب جای نکنید. التماس و التجا دارم از شما. آخر آواز من در قالب‌های لایه شما جای نمی شود. اگر ساعتی نخوانم و نه سرایم و نه خندم ولکان نهانم می ترکد. ای مردم، با این راه آن را از ترکیش بازداشتن می خواهم. آزارم ندهید که ولکان نهفته آشوفته آتش فشانم. صدایم را نبندید، صدایم را نبندید. او تا اکنون چند مجموعه ترانه هایش را منتشر کرده است. اینک سخنان بیشتر را از زبان خودش می نگریم. در ژانر ترانه که من بسیار سر و کار دارم با آن موضوع بیشتر رو می آورم که با خود من مربوط است. من آنچه را روی کاغذ می آورم که خودی من پیش از همه حس می کنم، پیش از همه رنجم می دهد، آزارم می دهد و با نوشتن این چیزها من خود را کمی سبک حس می کنم. البته وقتی که می نویسی پیش از آن باید همان درد خود تحمل داشته باشی یا در خود جذب کرده توانی و وقتی که من روی کاغذ میارم البته این در فضای تاریکی آرامی شب است. در همون تاریکی آرامی شب است که وقتی که همه خوابیدن و یک درد یک شعله است که تو را خوابیده نمیماند و میخواهی که سطر نگاشته رو روی کاغذ بریزی، یعنی پرگل کنی کاغذ را و همین از طرف شب بسیارتر صورت میگیرد و موضوع روز گفته نمیتوانم چون که هر روز ما هر ساعت هر لحظه ما موضوع گوناگون رو به بار میارد و ویژه اون زمانی که مردم در خارج از کشور کار و فعالیت دارند. زن تاجیک تنها است. زن تاجیک کلبار غم و درد رو به دوش خود دارد. زنی که همیشه مردانوار روز مهنت میکند و تنها کلبار غم و درد خود را شب میتواند کشاید و آرام آرام بگیرد. حتی گیره خود را نمیخواهد که فرزندش ببیند، حتی نمیخواهد که آن در و دیواری کار احاطه کرده است بشنود که زن تنها میگیرد، مثلا زن تنها درد و رنج میکشد و همین موضوع دوست داشته ترین من هستند و فکر میکنم که این موضوع به دل زنها راه مییابند. البته هست موضوع عشق هم هست، عاشقی هم هست، اجتماعی هم هست، سیاسی هم هست، ولی فکر میکنم حال همین حاضر همین الان زن محتاج مهر و محبت است. این است موضوع دوست داشته من. ترانه رو که با نام گفتگو است به سمع شما برسانم. گفتم کبوترک سفیدم، گفت روزی پریده می رود. گفتم قطره باران شد مرجان، گفت قطره بخار می شود و مرجان صاحبش را می یابد. گفتم نور دیده زیب خانه تاج سر یک کر و یگانه، خندید و گفت دولت پاینده منم کنارت می مانم. این یک مصاحبه خورده بود که معشوقه با عاشق خود صحبت میکرد و ببینید چقدر خوب و زیبا است که وقتی که زن وصف میکند طفل خود رو
و مرد همیشه بالا میگذارد خودش را و میگد که دولت پاینده منم کنارت میمونم. خب گذشتم به موضوع دیگر، با موضوعی که باز تنهایی خودم رو با اون خیلی کوتاه میکنم و این هم از اشعار شاعران ما است که من با آنها رو میارم و چون در این درگاه کار فعالیت دارم همیشه به دست من روزنامه ادبیات و سند میافتد که همینجا نشر میشود و تمام نوشته هایی که تازه هستند و حال خواننده خود را ندیدن از نزد ما میگذارند و ما آنها را مطالعه میکنیم و البته آنها ما را بیقرار نمیگذارند و من بعضا وقت میشود که آنها را زمزمه میکنم، میسرایم. مولود روشنیار در پیرامون ترانه و ترانه سرایی سخن میگوید و اینکه او در کنار ترانه سرایی به سرودخوانی نیز میپردازد و یکی از سرودخوانان شناخته شده در تاجیکستان است. سخنانش را و سرودش را از این دریچه مینگریم. ژانر ترانه در تاجیکستان بسیار معلوم، مشهور و دوست داشته ترین است. هر نفری که میخواهد که به نثر سر و کار داشته باشد یا به نظم و اول کوشش ترانه سرودن را میکند و در انجمن‌های ما که اینجا هست برای نوقلمان بسیارتر نشست ها میشود و تمامی همان شاعر و نویسنده های جوانی که از نوایی ها دعوت کرده میشوند پیشنهاد میکنند اول ژانر ترانه خود را. در ژانرهای ترانه بسیارتر گفتگوی یک نفر است، یک نفر از خود صحبت میکند. ژانر ترانه آن ژانری هست که تیز به دل خواننده راه مییابد. ژانر ترانه آن ژانری هست که قدم های نخستین نویسنده را یعنی اون کسی که سر و کار دارد معین میکند که به کدام راه او میتواند که در آینده قلم خود را بیازماید و هستند در ما بانو لطافه که ترانه بسیار خوب دارد، رابعه خالمیرزا ترانه های بسیار خوب دارد که در هفته‌وار ادبیات و صنعت و در دیگر روزنامه ها به چاپ رسیدند و ترانه ها حتی در رادیو تلویزیون در فصل بهار در نوروز بسیار خوانده می شود و وقتی که ترانه سراییده می شود خوانده می شود با آواز دکلمه می کنند و پشت این ترانه ها موسیقی بسیار دلشوب گذاشته می شود و شنونده رو به وجه می آورد و هست کتاب هایی که به عبدالقادر عبدالرحیم تعلق دارد و هم بسیار یک ترانه سرای بسیار خوب است و ترانه بسیار خوب دارد و بسیار ترانه آن رو من از چی اسم میکنم که ترانه خودی است چون یک واژه معینی دارد بسیار ماه و ستاره و همین چیزها را که استفاده میبرد علاقه معلوم میشه که این مال اون کس است، یعنی موضوعی که او دوست میدارد شب است و ژانر ترانه اون ژانری هست که من با اون دل بستم و تا امروز توانستم با ترانه های خود کمی هم باشد یک دو مخلص خود را داشته باشم و غیر از ترانه قصه هم می نویسم. من قصه های واقعی هم دارم که نوشتم در موضوع گوناگون، در موضوع مثلا نشأه نوشته هستم، گریه کرگیری نوشته هستم و توانستم که اون رو هم روی چاپ بیارم و امروز یکی از نوشته های من که گلهای پشت دیوار است در همین موضوع است، موضوع زنان است که با همین نشأه و نشأه جوابی سر و کار دارن و هرگز آرزویان را ندارم که زن دیگر با این کار مشغول شود، اما چون روزگار سخت است مجبور شدن که با همین کار دست بزنن و من هم همین موضوع را گرفتم و سر و کار دارم بر همین موضوعی که حاضر نام بردم و در وقت این موضوع نوشتن من بود. وقتی که میخواهم سرود بخوانم بسیارتر از اشعار گفتم ناب این زمان که شاعرای حاضر خودم میسرم از اونها استفاده کنم. میخواستم برای شما یک شعری که اشک سراب نام دارد به قلم استاد رحمت نظری تعلق دارد آن را بسرایم.
من پریشان تر از اندیشه خویش، خسته است کشمکشی بود و نبود، سوی آینه نگاه افکندم، لیک آینه نگاهم ننمود، لیک آینه نگاهم ننمود. آه دیدم که نمانده است دیگر چیزی از من، نه توان و نه سرود، نم از اشک نهانی من، روی آینه تراوید سراب، نم از اشک نهانی من، روی آینه تراوید سراب. من پریشان تر ازم دیشه خویش، خسته است کشمکشی بود و نبود، سوی آینه نگاه افکندم، لیک آینه نگاهم ننمود، لیک آینه نگاهم ننمود. در یک سال 2 مراتب سرود میخونم، روز سال نو و روز نوروز که اینش هم سال نو است، و کوشش میکنم که بهترین ابیات، بهترین متن رو داشته باشم. ما دیگر در شهر افسونی خود، افسانه در خیابانی شناسش مردمی بیگانه، در پسی کاهی بلندش خانه‌ای ویرانه، در چراغی کوری بی پروای او پروانه در شکستی بزمی پیمانی و پیمانه، در نگاهی گربه چشمانی او بیدانه، در دماغی بستش بوی گلی کستانه، آه بوی گلی کستانه، در بونی گوشی کریمو چامه‌مو چانه، در بونی گوشی کریمو چامه‌مو چانه. ما دیگر در سادگی خویشتن فرزانه، ما دیگر در سادگی خویشتن فرزانه، دیوی دیوانی خرد سرمست ما دیوانه، دیوی دیوانی خرد سرمست ما دیوانه. و واپسین سخن این که درون خانه خزان و بهار یک رنگ است، ز خویش خیمه برون زن بهار را دریاب. با درود بدرود.